لیما امیری با چهره کاملا جدیدش و آهنگ جدید. لیما امیری بعد از مدت‌ها دوباره آواز خواند. آهنگ جدید لیما امیری با کدام هنرمند خواهد بود؟ لیما امیری در کدام کشور است و مصروف چی کار باری است؟ تغییر جراحی های صورت مکرر لیما امیری چی بوده است؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار هر یک از شما دوستداران خوب کانال دنیا اینفو. من مرورید عزیزی هستم. برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. لیما امیری یکی از مجریان موفق با استعداد چهره شناخته شده و یکی از جوانان با استعداد افغانستان است که از سن طفولیت علاقه فراوانی در کار در رسانه‌های افغانستان داشت. وی برنامه‌های مختلف را برای تلویزیون جهانی طلوع با همکاری غلام سخی یکی از کمدین‌های موفق کشور می ساخت. لیما امیری بعد از تحولات سیاسی در افغانستان و کانادا مهاجرت کرد، اما در کشور کانادا هم دوباره به کارهای رسانه‌ایش ادامه میداد. لیما امیری برنامه‌های مختلف برای تلویزیون جهانی طلوع و مووی گروپ در افغانستان ساخت، اما بعد از رفتنش به کشور کانادا وی هم کار خوب تلویزیون جهانی فضا و باربود موزیک بود. لیما امیری تازه در برنامه جشن عیدش که از طریق این تلویزیون نشر شد، مژده هنرمند شدنش را برای دوستداران و طرفداران صدایش ابراز کرده است. لیما امیری می‌خواهد هنرمند شود و قرار است اولین آهنگ لیما امیری با حسام فرزان نشر شود که مورد حمایت گسترده افغان‌ها این خبر نشر شده از طرف لیما امیری قرار گرفته است. ما آرزوی موفقیت، کامیابی و سعادت برای این جوانان کشور خود از بارگاه عزت الله یزال استدعا داریم و در انتظار نشر این آهنگ خواهیم بود. عزیزان و همراهان نهایت ارجمند کانال دنیا اینفو، شما هم نظریات نیکتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و دوستان لیما امیری به اشتراک بگذارید. اگر تا هنوز عضو کانال دنیا اینفو نشدید، پس برای عضو شدن با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال من را از دست ندهید. تا درودی دیگر تمام شما نازنینان و همراهان خوب کانال دنیا اینفو را به الله منان سپرده موفق و کامیاب باشید.